الله نبودن. یکی از خواتین ام سلمه به ایشان فرمودن برای چه زن پیرمردی شده ای؟ تو خوشگلی، خوشرو هستی، سرخرو هستی. گفت از ایشان بچه برای من بیاید به دنیا که بعد از رسول خدا پادشاه عرب و عجم شود. خب چنین چیزی که برایشان نشد، این وزر برطرف شد. از این برم که شهوترانی نمیتوانست آنچنان بکند، بر مردانم حرام بودند. چه کند چه نکند، راه ملاعبه برای خانم ام عایشه باز بود. لذا به مردان مسئله یاد میداد، به حکم رضایعش هم خواهرانش شیر میدادند، به مردان محرم میشد. قدری هم ملاعبه برای ایشان اشکال نداشت، جوان است، چیزی مرد ندیده است. ما تعصبی